خب السلام علیکم دوستان محترم. آیا نشستن دخترها در شبکه‌های اجتماعی ممکن است؟ آنها میگویند که ما فقط چیزهای اسلامی تماشا میکنیم. شبکه‌های اجتماعی یعنی اینترنت ها همینها را در نظر دارند. اگر آنها روشون سیاه نکنند، اگر یعنی که در اصل امر معروف نهی میکرد یا اینکه بعضی درس ها و بعضی چیزهای خوب تماشا کنند، البته را براشون اجازت است. اما وقتی در اینترنت بشینن و بعد یگان جوانی وضعی خوب و صورت ببینن و با اون صحبت کنن، صحبت کردنش به ختم باشه حرام است. به ختم بنوشتن هم باشه، زن حق نداره که با یک نامحرمش به ختم صحبت کنه. این حرام است دارش. چون که یعنی که یک زن یک مرد به همدیگر نامحرم، فقط دو جوان در کدام صورت به همدیگر صحبت کرده میتونن؟ در صورتی که همدیگر را گرفتنی میشن. مثلا یک جوان زن گرفتنی میشه، یک دخترک میگه پدر و مادرش فلانی را میتونیم. در شریعت همینقدر حق داره که برای ببینش تا اینکه این سودای عمر است. من اکثر جوانها را یعنی تحقیق میکنم که برای ببینه، دخترها را ببینه و اونها صحبت کنه، حتی یعنی صدای اونها را، گپ زدنشون، طرز صحبتشون، بعضی دخترها و زنها میشه که صداشون غوص است و جوان میگیرش از اما صداش ناراحت میشود، یعنی که محخولش نمیشود. ببینه با او صحبت کنه، خصلت‌های همدیگر با همدیگر بگه که من چی خصلت دارم، چی فعل دارم. یعنی در همین صورت و حالت برای جوان با همدیگر صحبت کردن درست است. اما این که یک سال دو سال بعض جوانهای ما آشوقی میکنن و روشون سیاه میکنن، آخر نمیگیرن، هم دخترش یعنی فریب دادام شیطان افتاد از همین بچهش، ایش حرامه برادر عزیز. این هم عشق نیست، این عروس سیاهی است، یک خود فریبی است. هر انسان در همون جای خودش خواهر شکست کنه که با خواهر خود یک جوان سالش تا گپ زدن میخواد راحت میشه میخوره، هرگز نمیخوای برادر عزیز. اما شخصیتی با او صحبت میکنه، خواهر یک شخصیت او هم نمیخواد. و یک خواهش دیگه دارم برادر از همین دخترای اینترنتی و همین نگیری شما. حرکت کنید یک دختر صالحه پاکیزه خانه نشینی خدا ترس بگیرید تا اینکه حیات شما را خوشبختانه بگذرونه. خواهرهای محترم، از شما خواهش میکنم از این اینترنت ها، این یک آفت، یک بلایی است این رو در جامعه ما، از اینها حذر کنید. اینها برای شما یک خوبی ندارد. کدام روز یگان جوان سلامت مینویسه، جوابش میگردن و ایسته با اون صحبت میکنه. امروز ببینید چقدر خیانت ها در جمعیت زیاد شدگی است. یک جوان اومد نزد من، گفت حضرت وای والله علم گفت حسن داره اصلی فرمان. گفت زنی من با یک جوان با اینترنت صحبت داشته، بیچاره رو فهم کرده که من شوهر ندارم، من دختر هستم، صورتاش رو روش کرده است، قبر و گوش کنده است. خدا پناه بده. این بدبختی چیه؟ بدبختی اینترنت، بدبختی هم تلفن ها. برای حذر کردن و احتیاط کردن، هم جوان ها هم دخترها احتیاط کنید خواهرهای محترم. خب سوال دیگر، در شنیدن نام محمد صلی الله علیه و سلم میان را جنباندن یعنی خم کردن ممکن است؟ این مسئله هم یک مسئله است که وقتی اکثر یعنی بزرگای پیش پدران وقتی نام جناب پیغمبر میشنیدن صلی الله علیه و سلم این چنین میکردن. آیا همین عمل از کی مانده است؟ فقط امروز من میخوام با شما یعنی مثال بیارم. حضرت امام محمد رحمت الله علیه شاگرد حضرت امام اعظم است. امام محمد یکی از شخصیت‌هایی که اکثر فتواهای مذهبی خودمون به قول امام محمد است. چون که حضرت امام اعظم رحمت الله علیه خودشون یعنی که مذهب تشکیل نکرده و در زندان یعنی که وفات کردن، از دنیا گذشتن. مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه هست که ابو یوسف یعنی شاگردش امام محمد تشکیل کردن، یعنی درست کردن. این عملی که صلی الله علیه و سلم گفتن میان خم میکنی و میجنبانی، این عمل از حضرت امام محمد موندگی است. وقتی اون دوستا و یعنی اهل علمی که در زمانش بودن وقتی این عمل از حضرت دیدن گفتن حضرت شما یک کاری کرده است که هیچ کی کار نکرده است. یگان روایت هم در این باره نآمده است. حضرت میگه چی جواب گفتن؟ گفتن ای مردم، اون قدری که من قدر و مرتبه و بزرگی جناب پیغمبر میدانم، گفتن اگر شما بدانید نه تنها میانتون نجمونم بلکه از جاتون راست میخیزید. یعنی این برای احترام است. ما دو نوع داریم، ما داریم تعظیم و احترام، اکرام. تعظیم کردن این خاصی الله است که سر یعنی خم کردن چقدر در سجده گذاشتن. این که انسان میانش میجنبانه این احترام است.
احترام در شریعت درست است. یعنی برای شنیدن نام جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم اگر انسان میاشم که جمعانه یعنی همچون احترام ضرر نداره، اما این تعظیم نیست. ما فکر نکنیم ما پیغمبر را سجده میکنیم. سجده در غیر خدا حرام است، سجده در غیر خدا معنی است، اما حرمت این درست است، اجازه است داره. این عملی که ماندگی هست اصلش شما بدونه که از حضرت امام محمد رحمت الله علیه ماندگی است. شخصی که زبانش میچسبد در نماز اتحیات را خواندن دریافت نمیکند. خب این بعض شخصیت هست که یعنی زبانهاشون میچسبه، یعنی در دوام صحبت کردن برادر مثل که وقتی که یعنی اقتدا به امام میکنه اتحیات بود ناکرده امام یا از جاش میخیزه یا که سلام میده. سوال این برادر شاید چنین باشه: اگر انسان در قعده بین باشد، در اتحیات مابین فرض کنیم 4 رکعت نماز فرض خفتن، در اتحیات مابین وقتی در دوام تشهد خواندن اتحیات خواندن ایشون خالی الله اکبر از جاش خیست. وقتی که خیست اگر شما اتحیات بود نکرده باشی نخیزید، اتحیات بود کنی، حرکت کنی که در حالت قیام بودن حضرت دریافت کنی، یعنی که در حالت راست بودن پیش از رکوعش دریافت کنی. یعنی که انسان در قعده بین باید که اتحیاتش بود کنه، بعد از اون قایم شد، یعنی بعد از اون با قیامت برکعت بخیزد. اما اگر قعده آخر باشد اتحیاتش اگر بودم نکرده باشه، وقتی که امام سلام داد در این صورت متابعتی میکنه، برابر امام سلام میکنه دیگه، یعنی بود کردن تشهدش اتحیاتش شرط ضرور نیست. اما در قعده بین باشه تشهدش بود میکنه و بعد از اون با قیام میخیزد. خب شخصی که زبانش میچسبه قرآن خواندن جایز است. قرآن خواندن البته انسان حرکت کنه که با تجوید و با ترتیب، چون خدا در قرآن میگه ورتل القرآن ترتیلا، یعنی حرکت کنه قرآن با ترتیبش، با تجویدش، یعنی با طرز درستیش بخونه. برای انسان‌های سالی، برای انسان‌هایی که یعنی عذر ندارن، برای اونها عذر نمیشه که دائم خطا بخونن، کج یک فرض کنه، حرکت نزد یک طالب علم برای طرز قرائتش درست کنن. اما انسانی که زبانش میچسبه و معذور است، بعضی انسان یعنی سخن تکرارا میگن، برای اینها معذور حساب میخورن، آهسته آهسته هم باشه، یعنی چی نوعی که میتوانن یعنی که قرائت ندارش درست نگرده است، چون که او معذور است. روزه زنها در وقتی کسل زنانه بودنشان قبول میشود یا نه؟ خب خواهرهای محترم وقتی کسل زنانه شده، کسل زنانه یعنی حیض در نظر دارم. وقتی کسل زنانه شده برای شما دیگر درست نیست روزه گیری. زنها در حالتی کسل زنانه شدن، کسل حیض یا اینکه نفاس وقتی کودک تولد کرد چیل میگن، او چیل هم زنها عادت دارن. بعضی بیچاره‌ها از روی بیسوادی هم 40 روز نگاه میکنن، همه زن 40 روز نیست نفاسش. بعضی زنی هست که در 10 روز، در 15 روز، در 20 روز خونش قاق میکنه، خون که قاق شید یعنی که نفاسش عیدش پوچیدگی است، باید نمازهاش سر کنه. اگر در رمضان باشه قوت داشته باید روزش بگیره. یعنی که خواهرهای محترمه که در نفاس هسته یا اینکه در حیض هسته، وقتی فرض کنیم اگر امروز روزه نیت کردید در نماز پیشین بود یا که در نماز عصر بود که خون تو سر کرد رفتنش، یعنی حیض شما سر شد، در این صورت شما دیگه روزتون نخورید. اون روز دیگه برای شما روزه گرفتن شرط نیست، شما باید نگیرید اون روزه تا روزی که یعنی که کسل و بودی رسید. چند روزی را که شما یعنی در آمش کسل بودی، بعد از رمضان این روزها را قضایی میگیرید، اما نمازها قضایی نمیگیرید. زن وقتی کسل زنانه شد نمازش اکلش ثابت کرد، اما روزش جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم تکی یعنی روزه را ترک و بعد از اون قضاش بود، روزش قضایی میگیرید. اینجا سوال دیگر بود، سوال بسیاره، سوال دیگر جواب کنم. خب وقت هست. من میخواهم دختر عمم را در نکاح خود درآورم، اما میگوید من به تو شیر دادم. خب اما انیق نیست شیر دادن عمم. خب من و دختر راضی هستیم، عمم راضی نیست. در این مسئله روشنی میاندازید دوستان عزیز. خب وقتی که عمل اگر گفته باشه که من شما را شیر دادم و برای شما مادر حساب میکنه، شما دختری باید گرفته نمیکنید. اگر در اصل
یا یعنی که مادر رضاعی میگن مادر شیرخواره از کدام زنی که وقتی شما شیر خورده یعنی دختری او را شما براتون گرفتن شما مادر یعنی که شیرخواره مادر رضاعی شما حساب میکنه شما باید گرفتن نمیدن اگر عنید بودن نبودن وقتی که باید عمتون میگه که من شما را شیر دادم شما دیگه یک دعوای دیگه کردن نمیدن شما نکاح تو با هم دیگر حرام است خواهر حساب میشه چی نمیگه که انسان خواهرش گرفتن نمیدن خواهر رضاعی حساب میشه باید گرفتن نمیتونی برای است. خداوند بزرگوار برای جمعیت ما وقت سعادت دنیا و آخرت نصیب فرماید. پروردگار در کسب کار حلال این جمعیت برکت و عطا فرما. پروردگار مشکلی های دینی و دنیای ما را آسان بگردان. پروردگار این جمعیت در دلها هر امید و آرزو و مراد و مقصدی داشته باشد و مراد و مقصد برسان. پروردگار بار اله و بیماری های این جمعیت شفای عاجل کامل نصیب فرما. قرضدارا را از حالت قرضداری نجات بده. محبوسا و زندانیا را آزادی نصیب بگردان. بی فرزندان را فرزند صالح عطا بفرما. زنها و مادرها و خواهرهای ما را در پرده حیای خودت مستور بگردان. طالب علم ها را علم نافع و مفید نصیب بگردان. اسلام عزیز ما را در روی عالم غالب بگردان. دشمنهای اسلام خار و زبون نیست و نابود بگردان. حکم و قانون قرآن در روی عالم حاکم بگردان. پروردگار خاتمه ما را بخیر بگردان. یکی از کهلانهای محترمه که به ما است این روز جراحی کردن در یوم القیامت پروردگار به حق این لحظه های اجابت دعا و به حق این دست برداشته این جمعیت این کهلین محترمه را پروردگار برای شفای عاجل کامل نصیب فرما. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک